از بحر. زنجیرها و مارها را می‌بینی بر شانه هایم و دیده بودی لانه های عقابان را در دو چشم کور تاریکم. کبوترانی را که شبیه تاج بر سرم لانه کردند را دیده ای و کلاغ‌ها را که بر زمردها و الماس تنم نشستند را دیده ای. این تخت مرمر را دیده ای تو که در طلای سرخ انگار مذاب شده است و آن سنگ قیمتی را که تا 21 متر در چشمانم که همان مرد و مکان توست نفوذ کردند را دیده ای. و دیده ای که بر این سنگ بره های لاغر شهر سوخته را در سرزمینی عاریتی و شهری 4 دروازه شیر دادم و با لاش خوران برهنه عشق بازی کردم. دیده ای تو و با تمام شور حیاتیم با گرگ ها خوابیدم. دیده ای این را و دیدی که چنگال های تیزشان را با تعظیم ناشیانه ای بوسیدم و به زن، گرگ، کرکس، ببر تمام بدل شدم. پیکر پوشالیم که از کاه و ماهوت و زرورق پر شده است. دیده بودی تو بادگیرهای سوخته را و باغ چای را و گلهای زعفران را در بوته‌های سینه هایم. مارها که بر اندامهایم لیس می‌کشند را چه؟ من قطب نمای این دریا بودم در آن عصر مفرقی و بر ستونی از الهم را گل سرخی آویخته است گیاهی که منم. همان عقربی شده است که در پیکر پوشالیم پیچیده است و لانه کرده است. دیده بودی آن را؟ همان که خانه کرده است در درختی و در مکعب کوچکم و چنگ زده بودی بر ساقه های آسمانم که پیچیده بودی در من و پوشانده است روزم را که ساده است و سیاه. همان روباهی است که در اینجا به گل نشسته بود در انتظار ببری که منم. همان سنگ و صخرم که به مرجانهای ته دریا پیوسته بود و پوسیده در ریگ‌ها و مرداب‌های تنت. همان ریسمانم که انگار به آسمان دوختی تو. دیده بودی تو عصاره کاسنی را که به عطر صدر آمیخته. دیده بودی این علف وحشی را و جلبک‌های خودرو را، لاشخورها را دیده بودی در طلای سرخم که چشمهایم را می جویدند در حالی که بر سنگ مرمر نشسته بودم و شبیه کوبش دارکوبی زمان را اعلام می کردم و یا کاش به ساعت جغد در نیمه‌های شب تکرار می شدم و این زمین چه کرده است با من.